حکومته اول توی فوقالعاده تاجیکستان خبر داد که نجات بخشانش شام 8 یونی سال 2022 از دریای دوشنبه در پایتخت جمهوری جسد یک دختر جوانزن زایران 18-20 ساله را بیرون کشیدند. شخصیت دختر غرق شده و کی و چگونه غرق شدنش هنوز معلوم نیست. در خبر کوتاهی که در سامانه کمیته نشر شد چنان آمده است: 8 یونی سال 2022 ساعت 16:10 به قسم نوبداری کمیته اولتای فوق‌العاده، کارمند شعبه ملیسی نویه سینو که در حدود مؤسسه دولتی نوروزگاه نوبداری میکرد زنگ زده خبر داد است که در اینجا آب دریای دوشنبه جسد یک دختر جوان زایران 18-20 ساله را بیرون برآورده است. بعد دریافت خبر نجات بخشان ریاست اولتای فوق‌العاده شهر دوشنبه به جای حادثه سفربر کرده شدند. ساعت 19:40 جسد را از دریا برآورده به مقامات حفظ حقوق سپاریدند. تفتیش ادامه دارد. تن او از اول ماه ایون کمیته اولتای فوق‌العاده علکی در باره غرق شدن دست کم 6 نفر در کل دریاها و کانال‌های تاجیکستان خبر داده است. کمیته اولتای فوق‌العاده تاجیکستان اخیرا خبر داد که تنها در یک روز 7 یونی سال 2022 در ولایت قتلان جسد باز 2 نفر را از آب بیرون آوردند. جسد یک دختر عمگی 13 ساله خواننده صنف 6 مکتب رقم 14 اشهر لیوکند را بعد 6 روز غرق شدنش از درون دریای وخش در قلمرو جماعت شهرک بوستانقلعه نویه کوشانیان پیدا کردند. جسد ساکن 51 ساله دهه سر روی جماعت شهرک بلخی نویه بلخی را بعد یک روز غرق شدنش از کانال قمسنگیر 1.5 کیلومتر پایانتر از محل غرق شدنش یافتند. به حساب کمیته اولتای فوق‌العاده از اول سال جاری علکی بیش از 30 نفر اکثرا نوبالغان در رود و کوله‌های تاجیکستان غرق شدند. سال 2021 در رود و کوله‌های تاجیکستان 155 نفر از جمله 75 نوبالغ جان باختند.